سلام، کیمیا هستم. به یه ویدیوی دیگه خوش اومدید. ویدیوی امروز رو میخوام با یه سوال شروع بکنم. به نظر شما آدما میتونن تغییر بکنن؟ به نظرتون متجاوزای جنسی و قاتلای سریالی اگر بیفتن زندان، اگر واسه یه اصلاحشون تلاش بشه، آیا اصلاح پذیر هستن یا نه؟ سال 1998 ریچل نیوهاوس با چند تا از هم‌اتاقیاش توی یه خونه دانشجویی تو سن لوئیس ویسپو زندگی میکردن. ریچل دانشجوی دانشکده فنی مهندسی کالیفرنیا بود و بعضی وقتا به صورت پاره وقت توی یه رستوران کار میکرد تا بتونه هزینه‌هاشو تامین بکنه، مثل خرج دانشگاهش، مثل کرایه خونش. ریچل و هم‌اتاقیاش مثل خیلی از دخترایی که توی خونه دانشجویی زندگی میکنن با هم دیگه خیلی صمیمی بودن، ولی از همه بیشتر با یکی از هم‌اتاقیاش به اسم آندریا صمیمی بود. شب 12 نوامبر 1998 ریچل، آندریا به همراه بقیه هم‌اتاقیاشون با ماشین آندریا میرن به یه رستوران. این رستورانه از این رستورانایی بوده که نصفش رستورانه، نصفش باره. عموم مردم میتونستن وارد رستوران بشن، ولی واسه ورود به بار میبایست حداقل 21 سالت باشه. ریچل و آندریا هنوز 21 سالشون نشده بود. اگه میخواستن وارد بشن خب کسی بهشون اجازه نمیداد. واسه همینم یکی از دوستاشون که 21 سالش بود موقعی که میخواست وارد بشه کلا اینجوری بود که یه مهر، یه حالت استامپ روی دست کسایی که تایید میشد 21 سالشون میزدن. دوستشون موقعی که اون کسی که اون باونسر بهش میگن، اون کسی که اجازه ورود بهشون میداد، مهر رو زد روی دستش، همون لحظه قایمکی برگشت، پشت دست خودش رو لیست زد. بعد هنوز خب مهرش خیس شده بود دیگه، مثل آدامس خرسیایی که خودمون میچسبوندیم پشت دستمون. بعد اومد پشت دستش رو کوبید به دست آندریا و ریچل. مهر پشت دست ریچل قشنگ چاپ شد، ولی واسه آندریا درست چاپ نشد. واسه همینم ریچل رو راه دادن ولی آندریا رو راه ندادن. ریچل با دوستاش رفت داخل. اصلا حواسش نبود که آندریا اون بیرون مونده. انقدر مست کرده بود، انقدر با دوستاش خوش گذرونده بود که اصلا دیگه از آندریا غافل شده بود. یه ساعتی گذشت که یه لحظه اون موقع بود که متوجه شد که انگار آندریا نیومده داخل. این ور نگاه کردید که نه، واقعا آندریا نیستش. واسه همین از قسمت بار برگشت قسمت رستوران، دید که آندریا یه گوشه وایساده دست به سینه عصبانی. رفت سمتش، بهش گفتش که چرا نیومدی داخل؟ آندریا هم همون موقع بهش گفت که تو 1 ساعت باید میگذشت تا متوجه میشدی من نتونستم بیام داخل، چرا من ول کردی رفتی تو؟ از اونجایی که ریچل رفته بود توی بار و حسابی هم مشروب خورده بود، اصلا توی حالت طبیعی خودش نبود. واسه همین هم خب با آندریا دعوای خیلی شدیدی کرد سر یه موضوعی که اصلا اهمیتی نداشت. اینقدر دعوا شدید شد که ریچل تصمیم گرفت برگرده خونه، یعنی دیگه حتی دلش نخواست دوباره برگرده توی بار پیش بقیه دوستاش. با آندریا دعوا شد و از توی رستوران زد بیرون. آندریا بهش گفت که خب بیا حداقل برسونن. ریچل بهش گفتش که نه، من حتی دلم نمیخواد سوار ماشینت بشم. ریچل تصمیم گرفت که پیاده برگرده خونه. خب اون قسمتی که اینا زندگی میکردن، اون خونه دانشجویی که اون اطراف بود، نزدیک همین رستورانی بود که اونا اون شب رفته بودن. برای همین میشد پیاده رفت خونه، با اینکه خیلی نزدیک نبود، ولی خب اینجور هم نبود که حالا خیلی مسافت زیادی داشته باشه. تو مسیر رسیدن به خونه یه پل بزرگ خیلی ترسناک بود به اسم پل خیابون جنیفر. این پل از این پلایی بود که خیلی تاریکن، خیلی مرموزن. معمولا آدما توی شب از روی این پل رد نمی شدن. ولی در نظر بگیرید که خب ریچل مست و پاتیل بود، اصلا فقط واسش مهم بود که برسه خونه. اینکه اون پل یه پل ترسناک و خیلی سوت و کوره واسش زیاد مهم نبود. موقعی که ریچل روی پل رسید حس کرد که یه چیزی اون دور داره تکون میخوره. از اونجایی که مست بود نمیتونست درست و غلط رو از هم تشخیص بده. همینطور رفت نزدیک و نزدیکتر تا یهو متوجه شد که یه مرد خیلی قد بلند در حالی که یه ماسک هالووین روی صورتش زده جلوش وایساده. ریچل همینجور هاج و واج زده بود به مرده، نمیدونست باید الان چی کار بکنه. اصلا مغزش درست کار نمیکرد که اون لحظه فقط باید فرار بکنه. به خاطر همین همون مرده هم انگار متوجه شد که ریچل مسته. واسه همین همون مرد یه ضربه محکم به سر ریچل زد، جوری که ریچل افتاد روی زمین و بیهوش شد. فردای اون روز صبح خیلی زود یه خانومی داشت اونجا میدوید، از روی پل داشت رد میشد که متوجه شد که یه حالت گردی به شکل یه خون خوش شده وسط پله. بعد اون تیکه خون یه ردی داشت، یعنی ادامه داشت اون مسیر خون.
خانم مسیر خون رو دنبال کرد تا رسید نزدیکای یه پارکینگ عمومی که نزدیکای همون پله بود. مثل اینکه یک نفر رو که انگار خون ریزی داشته تا اونجا کشوندن، بعدم مثلا سوار ماشینش کردن و از اونجا بردن چون دیگه رد خون متوقف شده بود. خانمه با پلیس تماس گرفت. نیروهای پلیس همون موقع رسیدن اونجا، ولی خب نه روی پل دوربین مداربسته‌ای بود نه اطراف پارکینگ. یعنی هر چقدر هم دوربین هایی هم که حتی پیدا کردن و تونستن چک بکنن، هیچ نشونه ای از این که چه اتفاقی از روی پل تا در پارکینگ افتاده دیده نمیشد. تنها کاری که اون لحظه از دستشون برآمد این بود که از اون رد خون خوش شده نمونه برداشتن و فرستادن آزمایشگاه. اگه یادتون باشه بهتون گفتم که ریچل توی یه رستوران کار میکرد. اون روز صبح موقعی که ریچل سر شیفتش حاضر نشد، صاحبکارش خیلی تعجب کرد چون ریچل کلا آدم خیلی منظمی بود. رفت سراغ یکی دیگه از همکارای ریچل که اتفاقاً اون همکار ریچل یکی از هم اتاقیاش بود. یعنی یکی از همون افرادی که اون شب با هم دیگه رفته بودن بار. صاحبکار ریچل رفت سراغ اون دختره، بهش گفت که از ریچل خبر نداری؟ دختره که فکر کرد، گفت که ما دیشب توی یه بار با هم بودیم. تنها چیزی که یادمه اینه که ریچل یهو گفت که آندریا انگار نیومده توی بار، از پیش ما رفت ولی ما دیگه ندیدیمش. یعنی حتی ما موقعی که برگشتیم هم خونه برگشتنشو ندیدیم، یعنی برنگشت خونه که ما به خودمون گفتیم که شاید مثلا اونجا با یکی آشنا شده رفته خونه کسی. دختره اصلا فکرشو نمی‌کرد که چیز عجیبی باشه، ولی موقعی که صاحبکارش بهش گفت که ریچل نیومده سر کار خیلی ترسید. واسه همینم رفت با خانواده ریچل تماس گرفت، ولی اونا همیش خبری ازش نداشتن. موقعی که دیگه دوست ریچل به خانواده‌اش اطلاع داد که ریچل نیومده سر کار، خانواده‌اش هم از اونور نگران شدن. اونا هم رفتن به تک تک دوستای ریچل زنگ زدن، ولی هیچ کس از ریچل خبر نداشت. فردای اون روز بود که خانواده ریچل رفتن گزارش گم شدنش رو به پلیس دادن. کلی پوستر حاوی عکس و مشخصات ریچل چاپ کردن، روی دیوارا می‌زدن، به راننده‌های توی جاده‌ها میدادن. حتی واسه پیدا کردن ریچل از سگ‌های پلیس و هلیکوپتر هم استفاده کردن. خیلی پلیس داشت به صورت وسواسگونه دنبال ریچل میگشت که این کار پلیس یه دلیل خیلی بزرگ داشت. خیلیاتون شاید اسم کریستین اسمارت رو شنیده باشید یا حتی عکسش رو دیده باشید. کریستین از قضا توی همون دانشگاهی درس میخوند که ریچل و دوستاش درس میخوندن. 2 سال قبل به طرز خیلی عجیبی یهو ناپدید میشه. بعد مدل گم شدنش و اتفاقاتی که پیرامونش افتاده بود خیلی شبیه مدل گم شدن ریچل بود. هر دوتاشون شب قبل از گم شدنشون با دوستاشون بودن، هر دوتاشون کلی مست کرده بودن، هر دوتاشون بنا به هر دلیلی تصمیم گرفته بودن که پیاده برگردن خونه و بعدم یهو نیمه‌های شب هر دوتاشون ناپدید شده بودن. الان که ریچل گم شده بود 2 سال از گم شدن کریستین میگذشت و پلیس هنوز نتونسته بود نتیجه‌ای به دست بیاره. واسه همینم به خودشون فکر کردن که انگار یک نفر دانشجوهای این دانشگاه رو هدف گرفته. از اونجایی که خیلی واسه اینکه نتونسته بودن کریستین رو پیدا کنن ناراحت بودن، با خودشون گفتن که خب الان ریچل هم گم شده، پس تمام تلاشمون رو بکنیم که ریچل رو بتونیم پیدا کنیم و در کنار همه اینا جلوگیری کنیم از اینکه دانشجوی دیگه‌ای گم بشه. از طرفی فکر می‌کردن که شاید با یه قاتل سریالی سر و کار دارن. واسه همینم در کنار تمام این تلاشایی که داشتن می‌کردن واسه پیدا کردن ریچل، حتی دست و دامن FBI هم شدن. حتی واسه پیدا شدن ریچل یا حتی پیدا شدن یه سری اطلاعات سرنخ در مورد ریچل جایزه تعیین کردن که مبلغ این جایزه رو بنیادهای خیرخواهانه یا حتی خود دانشگاه کالیفرنیا، دوستا، آشنا، فامیلا یا مردم خیر این پول رو تأمین می‌کردن، در حدی که مبلغ جایزه رسید به $100,000. 3 هفته بعد نتیجه آزمایشگاه رسید و اون لکه خون خوش شده متعلق به ریچل بود. پلیس نمیخواست مردم رو بترسونه. واسه همینم به مردم گفتن که خب درسته که یه سری لکه های خون پیدا شده از ریچل، ولی ما نمیتونیم با قاطعیت تمام بگیم که ریچل به قتل رسیده، شاید فقط زخمی شده. 3 ماه گذشت و نه تنها هیچ سرنخ دیگه‌ای به دست نیامد، بلکه یه دختر دیگه به اسم آندریا کرافورد ناپدید شد. آندریا کرافورد همسن ریچل بود. توی کالج کوستا درس میخوند و قصد داشت که از کالج خودش انتقالی بگیره و بره دانشگاه کالیفرنیا، همون جایی که ریچل و کریستین اسمارت درس میخوندن. 11 مارس آندریا داشت ساعت 3 صبح با دوستش تلفنی صحبت میکرد.
دیگه وقتی که دید خیلی دیر شده از دوستش خداحافظی کرد. رفت یه دوش گرفت، بعد رفت که بگیره بخوابه. موقعی که خوابیده بود دیگه چشاش گرم شده بود، احساس کرد که گربهش رایلی داره میو میو میکنه. چند وقت پیش گربه آندریا که اسمش رایلی بود و عمل کرده بودن، به خاطر همینم گاهی وقتا نیمه شب خب از درد ناله میکرد. آندریا هم از خواب بیدار شد، رفت گربهش رو آروم بکنه، نازش بکنه که گربهش هم بگیره بخوابه. آندریا گربهش رو آروم کرد. بعد قبل از خواب خواست بره دستشویی، رفت توی دستشویی. موقعی که چراغ دستشویی رو روشن کرد متوجه شد که یه مرد قد بلند در حالی که جوراب روی صورتش کشیده روبروی آندریا وایساده. اون مرد یه چاقو هم توی دستش بود. قبل از اینکه آندریا بتونه واکنشی از خودش نشون بده، اون مرد یه ضربه محکم زد توی سر آندریا و آندریا افتاد روی زمین و از حال رفت. مرد دست و پاهای آندریا رو بست. بعدم یه چسب خیلی بزرگ زد روی دهن آندریا که اگر به هوش اومد نتونه جیغ و داد بکنه. بعد رفت توی اتاق خواب آندریا، شروع کرد توی وسایل آندریا رو میگشت. انگار که میخواست یه چیزایی رو واسه خودش برداره. انگار حالا یا میخواست دزدی کنه یا میخواست یه سری یادگاری از اتاق آندریا برداره. در آخر هم یه سری خرت و پرت مثل چند تا نوار VHS، چند تا CD و یه دونه جاک کلیدی با خودش از اونجا بود. این جاک کلیدی همونطور که عکسشو دارید روی صفحه میبینید از این توپای بیلیارد هستن. یه دونه از اونا بود با عدد 8. در آخرم موقعی که میخواست از اتاق بره بیرون یکی از روبالشیای آندریا رو برداشت. بعد رفت سمت آندریا، روبالشی رو کشید روی سر آندریا که دیگه آندریا نتونه ببینتش. مردم وسایلایی که برداشته بود و برد گذاشت عقب وانتش. بعد دوباره برگشت سر وقت آندریا، متوجه شد که آندریا به هوش اومده. داره تقلا میکنه که اون روبالشی از روی سر خودش برداره و دست و پاشو باز کنه. مرد انقدر هول کرد که همونجوری آندریا رو برداشت، انداخت روی شونش و برد سمت ماشینش و گذاشتش توی ماشین. بعدم با هم دیگه از اونجا رفتن. فردای اون روز مادر آندریا باش تماس گرفت. آندریا تلفنش رو جواب نداد، ولی مادرش خیلی تعجب نکرد، به خاطر اینکه آندریا کلا از اون دخترایی بود که وقتش همیشه پر بود. هم دوست پسر داشت، هم دانشگاه میرفت، هم کار میکرد، هم کلی دوست و رفیق داشت. یعنی از اونایی بود که همیشه یه کاری واسه انجام دادن داشت. خب مادرش با خودش گفت که احتمالاً الان مثل همیشه دستش گیره، یا با دوست پسرشه، یا کلاس داره. واسه همینم خیلی پیگیری نکرد همون اولش. ولی موضوع اونجای عجیب شد که بعد از ظهر همون روز آندریا قرار بود بره سر یه ملاقات کاری خیلی مهم. موقعی که سر اون ملاقات کاری حاضر نشد، به مادرش خبر دادن. ظاهرا موقعی که می‌خواسته بره درخواست کار بده، شماره مادرش رو داده بوده، حالا به عنوان شماره دوم. به مادرش گفتن که دخترتون قرار بوده فلان ساعت بیاد اینجا ولی نیومده. مادر آندریا خیلی تعجب کرد، به خاطر اینکه خب درسته از همون صبح اون روز از دخترش خبر نداشت، ولی یه چیزی که در مورد اون ملاقات کاری ذهن مادر آندریا رو درگیر کرد این بود که آندریا چندین هفته بود داشت خودش رو واسه اون ملاقات آماده میکرد. بعد همون روز به خصوص رو از دست بده. دیگه اینجا بود که مادر آندریا با خودش گفت که نه، یه چیزی این وسط درست نیست. پس مادر آندریا با پلیس تماس گرفت و گزارش گم شدن دخترش رو داد. 5 روز از گم شدن آندریا گذشته بود که یه افسر مشروطه به اسم آقای دیوید زاراگوسا داشت روزنامه میخوند. خب اخبار مربوط به این دخترها توی روزنامه چاپ شده بود. آقای زاراگوسا همینطور که داشت این مقاله رو میخوند، یه حس شیشمی بهش گفت که این داستان، این اتفاقی که واسه این دوتا دختر افتاده میتونه کار یک نفر باشه. یه زندانی که چند وقت بود آزاد شده بود و تحت نظر این افسر مشروطه بود. یه مرد 33 ساله به اسم رکس آلن کرپس. رکس آلن کرپس 28 ژانویه 1966 تو آیداهو متولد شد. پدرش آلن و مادرش کانی وقتی که رکس به دنیا آمد سنشون خیلی کم بود. هر دوتاشون 18 سالشون بود. به خاطر همین واسه نگهداری رکس به مشکل خورده بودن. خب تجربه‌ای نداشتن. برای همین مجبور شدن که هی برن خونه پدر و مادر کانی، بعد از اون برن خونه پدر و مادر آلن. هی توی این خونه ها در رفت آمد بودن که از پدر و مادر خودشون واسه بزرگ کردن بچه‌شون کمک بگیرن. در نتیجه خب میشه گفت هیچ وقت زندگی خیلی ثابت و خونه خیلی ثابتی نداشتن. آلن پدر رکس هیچ وقت سعی نکرده بود خودش بره دنبال یه شغلی، همیشه خب متکی بود به پدر و مادر خودش و به پدر و مادر همسرش دیگه. واسه همین از یه جای به بعد کلا دیگه بچه رو ول می‌کردن پیش پدر و مادرشون،
میرفتن مشروب میخوردن، در حدی که جفتشون الکلی شدن. یه سره داشتن با هم دیگه دعوا میکردن. بعد دعواشون هم از اون دعوا بود، یعنی میافتادن به جون هم و تا میخورد همدیگه رو کتک میزدن. این روند همطور ادامه داشت تا چند سال بعد در کنار رکس صاحب 2 بچه دیگه هم شدن که یکی از اون بچه ها معلول ذهنی بود. دیگه کانی و آلن انقدر ارتباطشون سمی شد که بعد چند سال از همدیگه جدا شدن. آلن رفت یه خونه وسط یه مزرعه گرفت و همونجا هم زندگی میکرد. بچه ها با کانی موندن. یه چند وقتی گذشت که کانی با یه مردی آشنا شد. دوست پسرش رو دیگه آورد و توی خونه دیگه داشتن با هم زندگی میکردن. اون مرده اوایل در ظاهر خوب بود، یعنی یه جوری بود که انگار هم خیلی کانی رو دوست داره هم بچهای کانی رو. ولی خب یه چند وقت بعد اون روی واقعی خودش رو نشون داد. نه تنها کانی رو کتک میزد بلکه بچه ها رو هم میگرفت زیر باد مشتلگرد. خب دیگه خودتون میتونید تصور کنید که الان بچه بزرگتر رکس چه جوری داره بزرگ میشه، توی چه محیطی. بعد باب دوست پسر کانی رکس رو از همه بدتر میزد. حالا مثلا اون 2 کوچیک‌تر بودن، یکشون که معلول بود مراعات اون 2 رو میکرد، ولی خب رکس هم چون خودش پسر بود، همین که رکس کلا بچه عصبی و پرخاشگری بود، خیلی با هم دیگه کل کل داشتن. بیشتر رکس رو کتکش میزد تا اینکه دیگه رکس موقعی که 10 سالش شد انقدر پرخاشگر و عصبی شده بود و یه سره داشت با باب کتک کاری میکرد که کانی تصمیم گرفت رکس رو بفرسته پیش آلن، همون مزرعه‌ای که آلن داشت زندگی میکرد. میدونم خیلیاتون منتظرید که الان بگم که رکس از اون بچه‌هایی بود که میگرفت فقیر کتک میزد، همه رو اذیت میکرد. حقیقتا نه، اینطور نبود. ولی خب رکس خیلی زود جوش می آورد. از اونایی بود که سر هر مسئله خیلی زود عصبانی میشد، به خاطر حال شرایطی که توش بزرگ شده بود. آدم زودرنج و حساسی بود. بعد متاسفانه همکلاسیاش هم پا میذاشتن رو دمش. همیشه سعی میکردن یه سوژه جور کنن که این بچه رو اذیتش کنن، چون وقتی که رکس عصبانی میشد و داد و فریاد میکرد اینا خوششون میومد، بهش میخندیدن. برای همین سعی میکردن به بهونه‌های مختلف، مثلا وسایلش رو بی اجازه برمی‌داشتن، اذیتش میکردن یا قلدری میکردن واسش تا صداشو در بیارن و داد و فریاد کنه، اینا هم بهش بخندن. برای همین هم رکس یه چیزی هولوش نصف سال تحصیلی رو تو دفتر مدیر میگذروند. نه به خاطر اینکه کار بدی کرده باشه برده باشنش دفتر تا تنبیهش کنن، دنبال یه بهونه‌ای بود، همیشه یه بهونه پیدا میکرد بره تو دفتر مدیر بشینه. چرا؟ به خاطر اینکه اونجا تنها جایی بود که کسی اذیتش نمیکرد. اصلا اشتباه نکنید، نمیخوام از رکس یه بچه خیلی معصوم و گوگولی بسازم که همه فقط میخواستن اذیتش کنن، نه. ولی واقعا اینطور نبود که خودش همیشه پیش قدم بشه، مثلا دعوا را بندازه. معمولا بقیه بهش گیر میدادن. بعد همیشه دنبال یه بهونه‌ای بود بره تو دفتر مدیر بشینه، به خاطر اینکه خب مدیر توی اون مدرسه تنها کسی بود که یه ذره‌ای باش خوب رفتار میکرد. حتی معلم رکس هم زیاد رفتار خوبی باش نداشت. ولی خب معمولا اینجوری هم نبود که همیشه بتونه با خیال راحت تو دفتر بشینه. موقعی که مدیر میومد بهش میگفت چی شده فلان، حالا رکس یه داستانی سرهم میکرد، آره اذیتم کردن، نه نهایت 5 دقیقه نهایت 10 دقیقه مدیر بهش میگفت بس دیگه مشکلت حل شد، میتونی بری سر کلاست. ولی در کل هیچ کس نه توی خونه نه توی مدرسه سعی نکرد به رکس کمک بکنه اینکه بفهمن چشه، نه پدرش نه معلما نه مثلا مشاور مدرسه. هیچ وقت به این فکر نمی‌کردن که اصلا دلیل اینکه این بچه انقدر سریع جوش میاره، انقدر سریع عصبانی میشه چیه. فقط به این فکر می‌کردن که خب یکی از بچه‌ها مثلا سر به سرش میذاشت، رکس شروع می‌کرد داد و فریاد کردن، به این مثلا با خودشون میگفتن که باز رکس داره دردسر درست میکنه. موقعی که 13 سالش بود قایمکی رفت توی خونه همسایه. همسایه‌شون یه خانمی بود که با دخترش زندگی می‌کرد. دخترش تقریبا همسن سال رکس بود. اون روز اونا خونه نبودن. تصورشو بکنید، از بیرون میرسی خونت، بعد مثلا میخوای در کمدتو باز کنی، مثلا لباساتو بذاری تو کمد، میبینی که یه پسر 13-14 ساله توی کمد خونت نشسته داره خود ارضایی میکنه. خانم همسایه زنگ میزنه به پلیس میاد. بعد خانمه میگه که من نمیخوام ازش شکایت کنم، نمیخوام مثلا یه کاری کنم این بچه دردسر واسش پیش بیاد، ولی ازتون میخوام که ببریدش یه جایی که این بچه درمان بشه. این بچه مشخصه که مشکل داره و بیماره. و خب حدس اون خانم همسایه کاملا درست بود. به پدر رکس خبر دادن که پسرش دست گلی به آب داده. اونم تصمیم گرفت که ببرتش پیش مشاوره. ولی اینجور نبود که جلسات پی در کار باشه. الان رکس رو برد پیش مشاور.
بعد مثلا انگار که از اتاق مشاور اومدن بیرون و مثلا الن یه نگاهی به پسرش کرد که آره پسرم حالش خوب شده. رکس روز به روز داشت بدتر میشد، همش با این اون دعوا میکرد. حالا تو دوران مدرسه معمولا بقیه یه جوری سوکش میدادن، اذیتش میکردن، ولی الان دیگه خودش میرفت با بقیه درگیر میشد و دعوا را مینداخت. یه عادت دیگه هم که داشت این بود که خیلی مزاحم تلفنی زنگ می‌زد اینور اونور. رکس زنگ می‌زد مزاحمی اینور اونور، نه اینکه فوت کنه یا مثلا بگه با من دوست شو و اینا. حرفای زشت و زننده می‌زد، حرفای جنسی می‌زد. مثلا اگه یه خانم جواب میداد میگفت بیا فلان کارت کنم، این کارو کنم، اون کارو کنم. بعد یه بار یه سوتی خیلی بدی میده، شماره عمش رو میگیره، اشتباهی زنگ میزنه به عمش. حالا خدا میدونه، نمیدونم، شایدم سوتی نبوده، شایدم عمدی بوده، نمیدونم، ولی در کل یه بار زنگ میزنه به عمش و این حرفا رو میزنه، عمه هم میره میذاره کف دست پدرش. الانم تنها کارت که میکرد وقتی که یکی میومد بهش میگفت پسر فلان کارو کرده، فقط میگرفت پسرشو کتک میزد. شاید خودتون دور و برتون دیده باشید بچه‌هایی که خیلی کتک میخورن از یه جایی به بعد دیگه خیلی بیار میشن، یعنی دیگه انگار کتک براشون یه چیز عادی میشه. میگه آقا من که کتکمو میخورم، بذار هر کاری دلم میخواد بکنم. رکس هم دقیقا همینجور شده بود. انگار هرچی بابای محکمتر میزدش انگار دیگه خنثی‌تر شده بود، دیگه انگار سر شده بود. دیگه الان خسته شد و رکس رو برد بیمارستان روانی بستریش کرد. پزشکا اونجا متوجه شدن که رکس رفتارهای ضد اجتماعی داره، کودکی خیلی سختی داشته که خب این چیزا کاملا درسته و ما این چیزا رو میدونیم. و یه موضوع خیلی مهمتری که بهش رسیدن این بود که پدر و مادر رکس هر دوشون آدمای خیلی سمی بودن. هر کدومشون به تنهایی هم با رکس زندگی میکرد، رکس هیچ وقت نمیتونست تغییر کنه و تبدیل به آدم بهتری بشه. پس به این نتیجه رسیدن که باید رکس رو تا جایی که میشه از مادر و پدرش دور نگه دارن. یه خونه هایی هستن که اسمشون به فارسی میشه خونه گروهی، خونه تیمی، که ما به یه چیزای دیگه میگیم خونه تیمی، ولی خب اسمشون اینه، اسمشون تیم هاوسه. یه سری نوجوانی که مثل رکس مشکل دارن و اینا توی اون خونه ها جمع میکنن، بعد خیلی بهشون کمک میکنن، واقعا هواشون رو دارن، از همه نظر سعی میکنن ازشون آدمای بهتری بسازن. بعد این بچه ها فقط خودشون هستن، برعکس اون مراکز بازپروری که من بارها تو ویدیوهای قبلی اشاره کردم، مثلا کانونهای اصلاح تربیت، نوجوانا میرن بدتر میشن، چون مثلا کلی قاتل و نمیدونم متجاوز اونجا ممکنه باشه، اینا میبینن بدتر میشن. این خونه ها نه، واقعا حداقل توی این پرونده که الان ادامهش رو میخوام بهتون بگم نتیجه مثبتی داشت، که البته فکر میکنم دلیلش اینه که آدمای خیلی خطرناکی رو توی اون خونه ها نمی آوردن. یه بچه‌هایی مثل خود رکس که به خاطر پدر و مادرای سمی که داشتن دچار مشکل شده بودن، فقط مثلا این جرمی مرتکب نشده بودن، به خاطر رفتارهای پدر و مادرشون مثلا آدمای عصبی شده بودن، برده بودنشون توی این خونه ها دور هم جمعشون کرده بودن. و به خاطر همین موضوع هم بود که میدونم خیلی عجیبه، ولی رکس واقعا توی اون خونه حالش خیلی بهتر شد، واقعا تغییر کرد، اصلا خیلی آروم شده بود، ورزش میکرد. رکسی که شخصیت ضد اجتماعی داشت، تا اون لحظه هیچ دوستی نتونسته بود داشته باشه، واسه خودش دوست پیدا کرده بود، اصلا واقعا انگار تبدیل شده بود به یه آدم دیگه. خشمشو خیلی بهتر میتونست کنترل بکنه، درسش رو ادامه داد، نمره‌اش بهتر شد، یه سره با دوستاش میرفتن بسکتبال بازی میکردن. یک سال گذشت، 1 سال از ورود رکس به خونه گروهی. بعد از 1 سال بهش گفتن که ببین میتونی بمونی همچنان توی این برنامه، توی این پروگرام میتونی بمونی، ولی خب باید مثلا از این خونه گروهی بری یه خونه گروهی دیگه منتقل بشی یه جای دیگه. یه آپشن دیگه هم که داری اینه که اگر در خودت میبینی، اگر حس میکنی اونقدری الان قوی شدی که میتونی برگردی با پدر و مادر زندگی کنی، ما مانعی نمیتونیم واسط باشیم، این اجازه رو داری که برگردی پیش اونا. که خب رکس انتخاب کرد که برگرده پیش پدرش توی مزرعه. موقعی که رکس برگشت مزرعه دیگه باباش داشت با یه خانومی زندگی میکرد، یه دوست دختری داشت، بعد بچه داشتن از هم دیگه که اتفاقا اون بچه هم معلول ذهنی بود. بابای رکس کلا آدم سمی بود، یا آدم الکلی یا آدم عصبی. با وجود اینکه رکس واقعا وقتی که برگشت دیگه اذیت نکرد، دیگه واقعا سرش تو لاک خودش بود، چقدر دوست دختر الن رکس رو دوستش داشت، خیلی دوستش داشت. همیشه در مورد رکس میگفت که رکس واقعا بچه خوبیه، خیلی بهش اعتماد دارم. دیگه الان رکس نوجوان بود، ولی
آلن به بهونه‌های مختلف باز کتکش میزد. از سمی بودن آلن بخوام براتون بگم، در این حد بدونی که این آدم چقدر سمی بود که حتی همون بچه معلولش، همون دخترش که از این دوست دخترش داشت و به خاطر معلولیتش مسخره میکرد. بچه 2 الی 3 سالش بود. 1 سال گذشت و تمام اون زحماتی که رکس کشیده بود، اون افرادی که توی اون خونه ها بودن واسش کشیده بودن که رکس رو تبدیلش کنن به یه آدم خوب، تمام اون زحمات به باد رفت. رکس نه تنها برگشت به روال سابق، بلکه از اون چیزی که بود خیلی وحشتناکتر و افتضاح‌تر هم شد. فوریه 1987 موقعی که رکس 17 سالش بود، یه شب با دوستاش رفتن بیرون از شهر. با اینکه 17 سالش بود، دوستاش هم تو همین سن بودن، همشون 16 ساله، 17 ساله، حتی یه دختر 12 ساله هم توی جمعشون بود، ولی همشون داشتن دور هم دیگه مشروب می‌خوردن. انقدر مشروب خوردن که رکس همون لحظه به همون دختر بچه 12 ساله که اتفاقا دختره هم مشروب خورده بود پیشنهاد رابطه جنسی داد. دختره هی خودشو میکشید کنار، بهش میگفت که تو خیلی بزرگی، تو برای من بزرگسال محسوب میشی، من نمیخوام با تو رابطه جنسی داشته باشم. ولی رکس حسابی مست بود. دختره هی فاصله میگرفت، رکس هی میرفت سمتش. اولش هی سعی میکرد دلشو به دست بیاره، دید نه فایده نداره. رکس بهش میگفت که ببین تو خیلی خوشگلی، من واقعا ازت خوشم اومده، بیا با هم دوست شیم و اینا. دخترم ازش دوری میکرد تا جایی رسید که رکس مثل سگ و گربه افتاده بود دنبال دختره میدوید، رکس دنبالش. بعد مثلا یه جا گیرش مینداخت، دختره مثل ماهی از زیر دستش سر میخورد. یعنی در این حد حالش بد بود و هر جوری که بود میخواست به اون دختر بچه 12 ساله تجاوز بکنه. دختره چندین بار موفق شد که از دست رکس فرار کنه، ولی باز رکس میومد میگرفتش، تا اینکه یهو رکس پرید روش که بگیرتش. دوتایی سر خوردن، افتادن پایین یه تپه. موقعی که افتادن پایین تپه، سر دختره خورد به یه تخت سنگ و همون موقع از سرش خون زد بیرون. رکس یه لحظه اولش فکر کرد که دختره مرده، خیلی ترسید، اصلا انگار مستی از سرش پرید. رفت بالا سر دختره، دید که نه، دختره زنده است، داره نفس میکشه. بعد رکس انقدر ترسیده بود، رفت دختره رو سعی کرد بغلش کنه، نازش میکرد، گفت ببین من واقعا ازت معذرت میخوام، من اون لحظه مست بودم، خیلی پشیمونم از کاری که کردم. و اجازه داد که دختره از اونجا بره. دختره 2 تا پا داشت، 2 تا پای دیگه هم قرض کرد و فرار کرد. موقعی که رسید خونه، رفت همه چی رو به مادرش گفت. فرداش هم با مادرش رفتن اداره پلیس و از رکس شکایت کردن. موقعی که رکس رو دستگیرش کردن، نگفت نبوده، نگفت نکردم، گفتش که اون شب من انقدر مست بودم که شاید همین اتفاق افتاده باشه ها، ولی نمیدونم یا افتاده یا نیفتاده، در صورت من چیزی یادم نمیاد. ولی از اونجایی که خب به رکس میومد که این کار کرده باشه دیگه، وقتی خودش اعتراف کرده که چقدر مست بوده، خب ازش هم برمیومده که همچین کاری به اون دختر کرده باشه. بعدم سر دختره دیگه شکسته بود دیگه، خودش که من از ازش بیاد دروغ بگه. حرفای رکس رو باور نکردن و بهش 90 روز حبس دادن، ولی از اون 90 روز فقط 36 روزشو گذروند. رکس بعد از 36 روز از زندان اومد بیرون. 2 ماه بعد از اینکه آزاد شد، رفت یه ماشین دزدید. بعد تونستن دستگیرش کنن، بردنش اداره پلیس. یه چیزی که خیلی خیلی واقعا عجیبه اینه که به خاطر دزدیدن اون ماشینه به رکس 3 سال حبس دادن. یعنی ماشین از دختر بچه خیلی انگار مهمتر بود. بعد جالبه که واسه اون دختر 90 روز بهش دادن، ولی بعد 36 روز اومد بیرون، ولی واسه اون ماشینه عین 3 سال حبسشو گذروند. رکس بعد از 3 سال که از زندان آزاد شد، تصمیم گرفت این بار بره با مادرش زندگی کنه. کانی الان دیگه از باب جدا شده بود و داشت با یه مرد دیگه زندگی میکرد. یه کارم تونست توی یه فروشگاه پیدا کنه. توی اون فروشگاهی که رکس کار میکرد، یه دختر خانمی هم بود که رکس خیلی ازش خوشش میومد. رفت بهش پیشنهاد داد که مثلا بیا با هم دوست شیم و اینا. خب دختره چیزی در مورد گذشته رکس نمیدونست، رکس هم چهرهش بد نبود، دخترم ازش بدش نمیومد. یه هفته‌ای با هم صحبت کردن. رکس بعد یه هفته از دختره خواستگاری کرد. دختره 100% بهش جواب رد داد، ولی جواب ردش فقط به این دلیل نبود که تازه ما یه هفته است داریم با هم حرف میزنیم. جواب ردش به خاطر یه خاطره‌ای بود که رکس واسش تعریف کرده بود. رکس واسه اون دختر تعریف کرد که قبلا خیلی سال پیش، 3-4 سال پیش، با یه دختری به اسم لیسا نامزد بوده. یه قاتل متجاوز
به لیسا تجاوز میکنه، لیسا رو هم میکشه. بعد خب قاتله رو گرفته بودن، قاتله افتاده بوده زندان، ولی رکس خیلی ناراحت بوده از این قضیه. بعد دختره میگه که براش گفته بوده که آره من به خاطر اینکه یه ماشین دزدیده بودم 3 سال پیش افتادم زندان. نمیگه به اون دختر بچه 12 ساله میخواسته تجاوز کنه، فقط قضیه ماشین رو بهش میگه. قضیه ماشین رو هم بهش میگه که میخواسته این داستان رو واسش تعریف بکنه. میگه که آره دلیل این که من اون ماشین رو دزدیدم همین بود. ماشین دزدیدم که با ماشین برم توی زندان و اون قاتله رو بکشم، که موفقم شدم. من با اون ماشین تونستم وارد زندان بشم. بعد رفتم سر وقت اون قاتل متجاوزی که نامزدم و کشته بود و یارو رو به قتل رسوندم. البته این داستان یه داستان کاملا تخیلی بود. منو یاد داستان تامس مانتگامری انداخت. واسه جسی تعریف کرده بود که به خاطر این مجبور شده بره ارتش چون به یه چیرلیدر تجاوز کرده بوده. برای همینم دختره دیگه کلا دست رد میزنه به سینه رکسو، میگه که نه اصلا من دوست ندارم دیگه با تو باشم. این جواب رد رکسو خیلی عصبانی میکنه، ولی داستان این دختر رو دیگه بذاریم کنار، چون خدا رو شکر اتفاقی واسه اون دختر نمیافته. میرسیم به 24 می 1987. رکس توی یه بار نشسته بود. یه دختر خانوم به اسم شلی کراسبی وارد بار میشه. شلی یه مادر مجرد بود. از اونایی که خیلی کار میکنن، همیشه وقتشون رو با بچه‌هاشون میگذرونن. اون شب بچه‌هاشو داده بود دست پرستار، گفته بود که برم بار، اونجا بار دوستش بود. برم بار یکم بشینم با دوستم صحبت کنم، کم دلم باز شو، بعدم مثلا سریع برگرده خونه. بعد بچه‌هاش توی خونه پرستاره بودن. شلی اومد تو بار نشست. رکس همینجور زل زده و بهش خیلی خوشش اومده بود ازش. ولی یه لحظه شلی متوجه شد رکس داره نگاش میکنه، برگشت نگاش کرد با یه حالت بدی، مثلا یعنی مثلا چته داری منو نگاه میکنی. بهش محل نداد، بهش پا نداد. رکس خیلی اعصابش خورد شد. تصمیم گرفت هر جوری که شده شلی رو به دستش بیاره. برای همین موقعی که شلی کارش تموم شده از بار زد بیرون، رفت سمت خونه خودش، رکس رفت دنبالش، تعقیبش کرد تا رسیدن در خونه شلی. شلی موقعی که رسید خونه کاراشو انجام داد. قرار بود که فردا صبح بره بچه‌هاشو از پرستار بگیره، یعنی اون شب خونه تنها بود. کاراشو انجام داد، دوش گرفت و اینا، میخواست بره بخوابه. موقعی که رسید توی اتاق خوابش، سرشو گذاشته بود روی بالش و اینا، بعد حس کرد که یک نفر انگار بالای سرش وایساده. چشاشو باز کرد، داره یه مرد قد بلند توی خونش تو تاریکی وایساده بالا سرش. که ما میدونیم اون مرد کسی نبوده جز رکس. رکس دستشو گذاشت روی دهن شلی و خیلی آروم در گوشش زمزمه کرد، گفت که جیغ نزن. رکس با چاقویی که تو دستش بود لباسای شلی رو توی تنش پاره کرد. بعدم همونجا به شلی تجاوز کرد. همون موقعی که رکس داشت به شلی تجاوز می‌کرد، یهو شلی صدای ماشین شنید. شلی یه همخونه هم داشت، یعنی با همخونه‌ش و بچه‌هاش زندگی می‌کرد. شلی رو کرد سمت رکس و بهش گفت که ببین همخونم رسیده، هر لحظه ممکنه بیاد داخل. رکس هم کاری که داشت می‌کرد و متوقف کرد و خیلی خونسرد رو کرد سمت شلی و بهش گفت که روز خوبی داشته باشی. بعدم از اونجا رفت. موقعی که همخونه شلی رسید اونجا، دید که شلی با یه وضع خیلی بدجور وایساده اونجا، لباساش پاره، گریه کرده. مشخص بود که یه اتفاق خیلی وحشتناک واسش افتاده. شلی همون موقع همه‌شو واسه همخونه‌اش تعریف کرد و دوتایی خیلی سریع رفتن اداره پلیس. همه‌شو واسه پلیس تعریف کرد، ولی از اونجایی که اتاق خیلی تاریک بود، شلی نتونسته بود چهره اون فردو ببینه. بعد اصلا به ذهنش هم نمیرسید که این آدم همون کسیه که توی بار داشته عجیب غریب نگاش میکرده. واسه همین نتونستن بفهمن که کار کیه و بتونن اون فردو پیداش بکنن. ولی یه چند وقت بعد یه خانمی به اسم آنیشکا کنستانتین دقیقاً همون اتفاقی واسش افتاد که واسه شلی افتاده بود. نیمه های شب یهو احساس کرد که یک نفر بالای سرش وایساده و وقتی که چشماشو باز کرد رکس رو دید، که البته ما میدونیم که اون فرد رکس بوده. ولی اوضاع واسه آنیشکا خیلی وحشتناک‌تر بود، به خاطر اینکه آنیشکا با دختر 7 سالش زندگی میکرد. همون موقع هم که رکس اومده بود بالای سرش، دختر 7 سالش روی تخت کنارش خواب بود. آنیشکا متوجه شد که یه پیچ‌گوشتی توی دست اون مرده، در واقع همون رکس. خیلی آروم جوری که دخترش از خواب بیدار نشه و این صحنه رو نبینه، به رکس گفت که خواهش میکنم به من و دخترم آسیبی نزن. ببین کیف پولم اونجاست، برش دار، توش کلی پول هست. هر وسیله قیمتی دیگه‌ای هم که توی خونه پیدا کردی وردار ببر با خودت. فقط به من و دخترم آسیب نزن. که همون لحظه رکس رو میکنه سمت آنیشکا و بهش میگه که من پول نمیخوام، من خودتو میخوام.
همون موقع دختر آنیشکا از خواب پرید در حالی که داشت گریه میکرد. دید که یه مردی بالای سرشون وایساده. تنها کاری که تونست بکنه این بود که رفت زیر تخت که اگرم قرار اتفاقی واسه مادرش بیفته حداقل نبینه. رفته بود زیر تخت و همینطور داشت گریه میکرد. رکس هم اصلا واسش مهم نبود. میخواست تجاوز رو شروع کنه که آنیشکا بهش گفت که اگه میشه بیا بریم توی اتاق دیگه. انقدر بهش التماس کرد که رکس قبول کرد. دوتایی بلند شدن رفتن که برن توی اتاق دیگه. خب بعد از یه راهروی رد میشدن. موقعی که داشتن از اون راهرو رد میشدن یهو آنیشکا دید که انگار یه چیزی از جیب رکس افتاد. بعد دید که یه چاقو زامندار کوچولوه. چاقو رو سریع ورداشت، سعی کرد که بزنه به رکس، ولی خب رکس تونست جلوشو بگیره. با هم دیگه گلاویز شده بودن. ولی خب خدا رو شکر رکس نتونست به آنیشکا آسیبی بزنه. آنیشکا زد زیر دست رکس و بدو از خونه رفت بیرون. شروع کرد توی کوچه داد و فریاد کردن. از همسایه‌هاش کمک خواست. خب رکس خیلی ترسید، خیلی دستپاچه شد، دیگه نمیتونست کاری انجام بده. فرار کرد از اونجا. رکس 2 ماشین داشت. یه دونه وانت، یه دونه هم فولکس قورباغه‌ای. اون روز با فولکس قورباغه‌ایش اومده بود اونجا. موقعی که آنیشکا رفته بود توی کوچه و داشت داد میزد، انقدر هول شد که سریع دوید سمت ماشینش، سوار ماشین شد و از اونجا فرار کرد. ولی خب این بار برعکس اون روزی که اون اتفاق واسه شلی افتاد، همسایه‌ها تونستن حداقل ماشین اون فرد مهاجم رو ببینن، ولی باز هم هیچ کس نتونسته بود چهره رکس رو ببینه به جز 1 نفر. آنیشکا هم دقیقاً مثل شلی هر چیزی که اتفاق افتاده بود و واسه پلیس تعریف کرد، ولی خب اون هم نتونسته بود چهره رکس رو ببینه و شناساییش بکنه. ولی خب بعد از اینکه رفت و یه چند وقتی گذشت، دوباره برگشت اداره پلیس. گفتش که من به 1 نفر شک دارم. چند وقت پیش داشتم از کنار خونه همسایه‌ام رد می‌شدم، دیدم که یه مردی داره گاراژ خونه همسایه‌مو تعمیر میکنه. یهو مرده چشمش افتاد به من، اومد سمت من گفتش که وای تو چقدر خوشگلی و اینا، اگه دوست پسر نداری، اگه شوهر نداری، بیا مثلا با هم دوست شیم. بعد مثلا منم گفتم آره من جدا شدم و اینا. مردم یه کارت از این کارت‌های بیزنس کارت، این کارت‌های ویزیت از توی جیبش در میاره، میده به آنیشکا، میگه که من کلا کارم همینه، من تعمیرکار گاراژم. اگه گاراژت مثلا همسایه‌ات مثلا مشکلی پیدا کرده، کاری داره، مثلا واسه تعمیرش کسی رو نداری، میتونی با من تماس بگیری. کارتشو میده به آنیشکا و بعدم از اونجا میره. آنیشکا انگار موقعی که رفته بود خونه و فکر کرده بود، یهو احساس کرده بود که اون کسی که اون شب بهش حمله کرده بوده چقدر شبیه همون مردی بود که اون شب اون کارت ویزیتو بهش داده بوده. اتفاقا آنیشکا هنوز اون کارت رو داشت. کارت رو داد به یکی از افسرهای پلیس. موقعی که اون افسر پلیس کارت رو نگاه کرد، متوجه شد که روی کارت اسم رکس آلن کربز رو نوشته. اسم رکس رو توی سیستم اطلاعاتی پلیس وارد کردن و تمام سوابقش اومد بیرون. به خاطر همین هم رفتن سراغش. موقعی که رسیدن در خونه رکس، متوجه شدن که سر و صورتش پر از زخمه. بعدش گفتن که این زخما مال چیه، چی شده و اینا. رکس گفتش که دیشب دعوا کردم، به خاطر اونه، این زخما به خاطر اونه. بعد ازش خواستن که بیاد اداره پلیس. رکس هم قبول کرد. تو اداره به رکس گفتن که تو تا حالا تو گاراژ خانمی به اسم آنیشکا کنستانتین کار کردی؟ رکس یکم فکر کرد و گفتش که نه، من اصلا همچین اسمی به گوشم هم آشنا نیست، نمیشناسم. بعد کارتشو نشونش دادن، گفتن که خب تو اگر این خانمو نمیشناسی و تا حالا اصلا نرفتی گاراژش تعمیر کنی، کارت دستش چی کار میکرده؟ که رکس اون لحظه هول میشه، میگه که آها آره، یه سری من رفتم تو محله گاراژ چند تا از همسایه ها رو تعمیر کردم، خب طبیعیه که کارت هم دستشون مونده باشه. حالا اون شخصی که بهتون گفتم تونسته بود چهره رکس رو به خاطر بسپاره، کسی نبود جز دختر 7 ساله آنیشکا. موقعی که خب رکس رو گرفته بودن، ازش عکس رو گرفته بودن و اینا، نشون دختر آنیشکا دادن، نشون خود آنیشکا هم دادن. هر دوتاشون تایید کردن که این همون کسی بود که اون شب حمله کرده بوده. خلاص رکس قبول کرد که بی اجازه وارد خونه این دوتا خانم شده، یعنی حتی برای شلی هم خودش اعتراف کرد که چی کار کرده بوده. خب قرار بود بفرستنش زندان. قبل از اینکه کلا حکمش مشخص بشه، اتهامش مشخص بشه، توی دادگاه رو کرد سمت قاضی و گفتش که من تمام کارهای بدی که کردم و قبول دارم. ازتون میخوام اتفاقا که حتما منو بفرستید زندان که اونجا بتونم خودمو پیدا بکنم، اونجا بتونم اصلاح بشم. خب دیدید تو خیلی از پرونده‌ها اکثر افرادی که افتادن زندان بعد یه مدت گفتن من مسیح رو پیدا کردم، من متحول شدم و اینا. دیدین خیلی انگار خوششون میاد، باشون موافقت میکنن، میگن آره این اصلاح شده، بعدم مثلا آزادش میکنن. یعنی رکس دقیقاً اون حرفی رو توی دادگاه زد که خب همه دوست دارن بشنون دیگه، که یه نفر
تمام کمال جرمشو پذیرفته و الانم مثلا خودش قبول داره آدم بدیه و میخواد اصلاح بشه. به خاطر همینم بهش 20 سال حبس دادن، ولی از اون 20 سال حبس فقط 10 سالشو گذروند. بعد از 10 سال به قید مشروط از زندان آزاد شد. تو کل اون 10 سالی هم که توی زندان بود اصلاً و ابداً اون وعده هایی که داده بود رو عملی نکرد. یعنی اینکه رو خودم کار کنم، خودم رو درست کنم، خودم رو اصلاح کنم. خب واسه افراد این مدلی مشاوره میذارن دیگه، بره مثلا پیش روانپزشک، براشون تو زندان مشاور میارن که باشون صحبت کنن، مثلا اصلاحشون کنن. اصلا جلساتشون نمیرفت. به چه دلیل؟ به خاطر اینکه کلا رکس نذاشت کسی بفهمه جرمش چیه. متجاوزا وقتی میافتن زندان، اصلا زندانیا بیچارهشون میکنن، یا کتکشون میزنن یا بهشون تجاوز میکنن یا میکشنشون. رکس هم نمیخواست این بلاها سرش بیاد. به خاطر همین از روز اولی که مثلا افتاد زندان، اولین شخصی که اومد بهش گفت مثلا جرم چیه، گفت من آدم کشتم. به همینو گفت. خیلی هم جالبه تونست همینو نگه داره. یعنی هیچ کس تو مدت نفهمید که رکس در واقع یه متجاوز جنسیه. الان که بعد 10 سال رکس از زندان آزاد شده به صورت مشروط، خب یه افسر مشروط هم واسش گذاشته بودن که بره گزارش کاراشو عمل کردیشو بهش بده. اون افسر هم کسی نبود جز همون آقای دیوید زاراگوسا که اول داستان بهتون معرفیش کردم. همون شخصی که بهتون گفتم اول ماجرا داشت روزنامه میخوند در مورد ریچل و آندریا، که با خودش احساس کرد که احتمالاً گم شدن این دوتا دختر تقصیر رکسه. ولی با وجود اینکه افسر زاراگوسا اون لحظه به رکس فکر کرده بود اینکه ممکنه این کار رکس باشه، از یه طرف هم یه ذره دودل شده بود. به خاطر اینکه رکس از بعد اینکه از زندان اومده بود بیرون هیچ کار خلافی انجام نداده بود. یه شغل پیدا کرده بود، یه خونه واسه خودش گرفته بود، حتی یه دوست دختر داشت. الان داشت با دوست دخترش زندگی میکرد. یعنی در ظاهر نمیتونست کار این آدم باشه. این آدم الان دیگه داره یه زندگی نرمالو میگذرونه. ولی زاراگوسا اصلا نمیتونست از فکر رکس بیاد بیرون. به خاطر همین تصمیم گرفت که بره یه سری بهش بزنه. موقعی که رفت در خونه رکس توی حیاط خونهش بود. رکس اومد سمت افسر زاراگوسا که مثلا باش دست بده، سلام احوالپرسی کنه. زاراگوسا متوجه شد که رکس داره میلنگه. خیلی واسش عجیب بود. موقعی که رکس نزدیک افسر زاراگوسا رسید، زاراگوسا بهش گفت که پات چی شده، چرا داری میلنگی؟ گفتش که هیچی، خوردم زمین، انقدرم بدجور افتادم زمین، انگار مثلا توی یه جنگل، انگار مثلا رو چند تا تخته مثلا چوب، رو چند تا تیکه چوب افتاده بوده. گفت انقدر بدجور افتادم زمین که چند تا از دنده هامم شکستن، برام انقدر درد دارم که مجبورم مثلا اینطوری لنگون راه برم. افسر بهش گفت که اومدم تست ادرارتو بگیرم. هر ماه می اومد این تست رو ازش میگرفت مثلا مطمئن بشه اعتیادی نداره. رکس هم خیلی ریلکس قبول کرد، رفت داخل، اون نمونه رو پر کرد، آورد تحویل افسر داد. افسر نمونه رو با خودش برد. خب چیزی در مورد اون نمونه عجیب نبود. ولی فردا دوباره برگشت در خونه رکس. اصلا نمیتونست از این فکر و خیالای توی سرش بیاد بیرون. خب افسر مشروطه این اجازه رو داره که بیاد توی خونت، توی خونه همون زندانی که زیر نظرشه، بیاد چک بکنه. این اجازه رو داره به خاطر اینکه تو زیر ضربی نشستی دیگه. رفت توی خونه رکس، این ور نگاه کرد، اون ور نگاه کرد. مطمئن بود که یه چیزی توی این خونه میتونه پیدا بکنه. ولی هرچی گشت هیچی نتونست پیدا کنه به جز یه دونه تفنگ بادی. خب تفنگ بادی چیزی نیست که خیلی خطرناک باشه واسه یه آدم عادی. ولی آدمی که مشروط بیرونه حتی حق استفاده کردن و نگهداری یه تفنگ بادی رو هم نداره. بر همینم با خودش گفت که خب این خیلی بهونه خوبیه. تفنگ رو برداشت و گزارشش رو داد. بعد روندش اینجوریه که بابت اون تفنگ رکس رو میفرستنش مثلا اداره، باش صحبت میکنن که تو چرا همچین چیزی داشتی. افسر زاراگوسا در کنار اینکه گزارش اون اسلحه رو داد، به موافقش گفت که این اسلحه تقریبا یه جورایی یه بهونه است. من به این آدم شک دارم. من احساس میکنم که توی گم شدن ریچل و آندریا این آدم دست داره. رفتن محل کار رکس و به بهونه که همون تفنگ بادی دستگیرش کردن و بردنش اداره. موقعی که رکس رو بردن اداره، قبل از اینکه بهش بگن ما به خاطر تفنگ بادی مثلا تو رو بردیم اینجا، یهو خودش گفت من میدونم چرا منو بردید اونجا. احتمالاً فکر میکنید گم شدن اون دوتا دخترها تقصیر منه. منظورش این نبود که من کردم، منظورش این نبود که من میخوام اعتراف کنم. منظورش این بود که به خاطر اینکه من سابقه مثلا بدی دارم، مثلا من 2 بار به 2 تا خانم تجاوز کردم،
اما شما مثلا فکر کردید کار من، مثلا یعنی وانمود هم میکرد که نه دارید اشتباه میکنید، کار من نیست. رکس در ادامه حرفاش اینو اضافه کرد که من هیچی واسه قایم کردن ندارم، نهایت همکاری رو باهاتون میکنم، هر چی بگید، هر سوالی بپرسید بهتون جواب میدم، حتی میتونید برید خونه رو بگردید. پلیسا بهش گفتن که خب باشه، حالا که چیزی واسه قایم کردن نداری بیا بریم خونه‌تو بگردیم. رکس هم قبول کرد. رفتن خونه رکس، خونه‌ش رو زیر و رو کردن. خونه‌ش واقعا پاک بود، هیچ چیز عجیبی توش نبود. بار اول که خونه رکس رو گشتن، خب یه سری خرت و پرت پیدا کردن که در ظاهر چیز عجیبی نیست، توی هر خونه پیدا میشه. ولی از اونجایی که اون افسر خیلی مطمئن بود که کار رکسه، دوباره شروع کردن بگشتن. یه جعبه پیدا کردن که توش پر از خرت و پرت بود. از این جعبه‌ای هست که انگار مثلا توش یادگاری میذاری، مثلا چه میدونم استامپ میذاری، پوست آدامس میذاری، از این جعبه ها که در ظاهر واقعا انگار همه بود. انگار مثلا رکس یه سری یادگاری جمع کرده بود که واقعا هم اونا یادگاری های رکس بودن، به خاطر اینکه توی همون جعبه یه دونه جاکلیدی پیدا کردن از همون جاکلیدی هایی که اول ویدیو عکسشو نشونتون دادم، توپ بیلیارد با عدد 8 که خب موقعی که آندریا گم شده بود، خب میان نگاه میکنن چی از خونه کم شده، چی کم نشده. میدونستن که این جاکلیدی هم گم شده، به خاطر اینکه خب خانواده‌اش میدونستن آندریا همچین جاکلیدی، بعد جاکلیدی رو خیلی دوست داشت، کلا علاقه داشت بهش، واسه همین خانواده‌اش اشاره کرده بودن که این گم شده. ولی الان به خاطر یه جاکلیدی نمیتونستن این آدمو متهم کنن، به خاطر اینکه هزار شاید میلیون از این جاکلیدی موجود بود توی انواع فروشگاه. رکس میتونست بگه آقا خوشم اومده خریدم، چیزی نبود که بتونی به خاطرش این آدمو دستگیر کنی. بعد از گشتن خونه رکس نوبت گشتن ماشینش بود. همونطور که بهتون گفتم یه وانت داشت با یه دونه از این فولکس های قورباغه‌ای. خب توی فولکس قورباغه یه چیز عجیبی نبود، اون مال رفت و آمد خودش بود، ولی وانته در واقع یه همچین ماشینی بود. بعد یکی از صندلی‌ها از جا در اومده بود. رکس در مورد اون صندلی توضیح درست حسابی نداد، اینکه چرا مثلا گم شده و اینا، میتونست حالا هر چیزی باشه، ولی در مورد اون جاکلیدی خیلی راحت گفتش که من پیداش کردم. خب میتونست هم واقعا پیداش کرده باشه. ولی یه ماه گذشت تا اینکه اون صندلی که از ماشین رکس کنده شده بود و تونستن پیدا بکنن. حالا اون صندلی میتونست متعلق به هر ماشین دیگه باشه، ولی اومدن با صندلی ماشین رکس مطابقتش دادن، دقیقاً با همون ماشین مطابقت داشت. روی صندلیه یه سری نمونه دی ان ای پیدا کردن که فرستادن آزمایشگاه و بعدم که نتیجه اومد متوجه شدن که اون نمونه دی ان ای متعلق به ریچله. شاید به خاطر اون جاکلیدی نمیتونستن رکس رو دستگیرش کنن، ولی دی ان ای ریچل روی صندلی به اندازه کافی سند معتبری به حساب می اومد که بتونن به خاطر همون رکس رو دستگیرش کنن. و خب قضیه موقعی ساده تر شد که وقتی که به رکس گفتن دی ان ای ریچل رو روی صندلی پیدا کردیم، دیگه مقاومتی نکرد و قبول کرد که چی کار کرده و داستان رو واسه پلیسا تعریف کرد. رکس تعریف کرد که شب 12 نوامبر کلی مشروب خورده بوده، حسابی مست بوده. وقتی داشته میرفته سمت خونهش یهو ریچل رو میبینه، دقیقا همون موقع که ریچل با آندریا دعوا شده بوده، همون آندریا همون دوستش که توی بار با هم دعواشون شده بود. ریچل داشته پیاده میرفته سمت خونهش. رکس خیلی آروم با ماشین ریچل رو تعقیب میکنه، چون به نظرش ریچل خیلی خوشگل بوده. موقعی که ریچل میخواسته بره روی همون پل ترسناکه، پل جنیفر، رکس خیلی سریع ماشینشو میبره توی همون پارکینگ عمومی، پارکش میکنه، یه دونه ماسک هالووین که از قبل رو ماشینش بوده رو ورمیداره میزنه به صورتش. بعد جلوتر از ریچل میره روی پل وای میسته، از اون طرف این اومده بوده. ریچل مثلا اگه این ور پلش میمده، این رفته این ور پل، ماشینشو تو پارکینگ گذاشته و از اون ور پل رفته بالای پل وایساده. موقعی که ریچل به رکس نزدیک میشه، رکس قشنگ فهمیده بود از همون اول که خب ریچل مسته، یعنی خیالش راحت بوده اگه بخوادش حمله کنه ریچل مقاومتی نمیکنه. به ریچل حمله میکنه. بعد ریچل که بیهوش میشه ریچل رو ور میداره و همونطور که روی شونش گاشته بوده میبرتش سمت پارکینگ و سوار ماشینش میکنه. به خاطر همینم رد خون ریخته شده بوده. رکس ریچل رو میبره نزدیکای خونه خودش، ولی نمیبرتش توی خونه. یه کلبه دور افتاده ای اونجا بوده، میبرتش توی اون کلبه. ریچل توی کلبه به هوش میاد و رکس همونجا بهش تجاوز میکنه. بعدم ولش میکنه و برمیگرده خونه خودش که یه سری وسیله برداره.
بعد که دوباره برمیگرده توی کلبه متوجه میشه که ریچل از دنیا رفته. رکس علت این که چرا ریچل از دنیا رفته بوده رو به زبون خودش اینجوری واسه پلیسا تعریف میکنه که احتمالاً به خاطر اینکه دست و پاهاشو خیلی محکم بسته بودم، شاید خون تو بدنش مثلا جریان نداشته، خون مثلا به مغزش مثلا شاید نرسیده، ریچل تقلا کرده که دست و پاشو باز کنه و از اون ورم داشته خون ریزی میکرده. خب زده بوده تو سرش دیگه، سرش شکسته بوده، رو همون پل خونش هم ریخته بوده، احتمالاً برای همین از دنیا رفته بوده. شاید مثلا سکته مغزی کرده، شاید مرگ مغزی شده. رکس در ادامه گفت که وقتی که متوجه شده ریچل از دنیا رفته، همون اطراف کلبه یه جایی رو کنده و بعدم جسد ریچل رو اونجا خاک کرده. رکس به پلیسا گفت که آندریا نسبت به ریچل که یه آدم رندوم بوده، واسه آدم خیلی خاص‌تری بوده، جوری که 1 هفته بوده که آندریا رو زیر نظر داشته، تعقیبش میکرده، انقدر توی نخ آندریا بوده که آمار همیشه شو گرفته بوده. اینکه کجا کار میکنه، اینکه دانشگاهش کجاست، اینکه دوستاش کیان، اینکه کی میره خونش رو میاد، آدرس خونش رو یاد گرفته بوده، اینکه روتین روزمره آندریا چی بوده، مثلا چه ساعتی میرفته سر کار، همه اینا رو در عرض 1 هفته متوجه شده بوده. روز 11 مارس، دقیقا همون روزی که آندریا ناپدید میشه، رکس در حالی که خیلی مست کرده بوده تو ماشینش تو همون وانتش نشسته بوده، یهو یاد آندریا میفته. میره سمت خونه آندریا. موقعی که میرسه اونجا میبینه تمام چراغ خاموشه. به قول خودش اونجوری که خودش میگه، انگار یه حسی از درون بهش میگه که الان موقع خوبیه که بره توی خونه آندریا وارد بشه. ولی خب هر چقدر سعی میکنه وارد خونه بشه نمیتونه. میبینه همه درا قفله، حتی پنجره ها هم بسته شده بودن. ولی یهو متوجه میشه که یه پنجره که پنجره حمام بوده یه ذره بازه. پنجره کاملا باز نبوده، خیلی کم باز بوده، انگار مثلا لای پنجره رو باز گذاشته باشی. میره سمت همون پنجره. خب رکس آدم درشتی بوده، آدم بزرگسال بوده، قدش بلند بوده، نمیتونسته اینقدر راحت از پنجره بره داخل. خلاصه تمام زورشو میزنه که یه ذره لای پنجره رو بازتر کنه و خودشو از همون درز کوچیک به زور داخل کنه. اینجا رو با دقت گوش بدید. میخوام یک ذهنی رو که انقدر مریضه که تصمیم گرفته هر جور که هست به هدفش برسه رو واسهتون توصیف کنم که اون لحظه رکس انقدر مصمم بوده نسبت به کاری که میخواست انجام بده، انقدر توی دلش مطمئن بوده باید الان بره داخل، که به زور، یه جوری به زور با فشار از توی درز پنجره خودش رو میفرسته داخل که دنده هاش میشکنه، دنده هاش خورد میشه. واسه همینم موقعی که افسر زاراگوسا دیده بودش داشته میلنگیده، به افسر گفته بود خوردم زمین، دنده هام شد. راست گفته بود که دنده هاش شکسته، برای همینم الان لنگ لنگون راه میره. ولی علتش همین بوده. وقتی هم که رسیده داخل خونه، موقعی که خب پنجره حمام بوده دیگه، موقعی که میاد توی وارد حموم میشه، همون لحظه هم انقدر داغ بوده متوجه نشده اصلا که زده دنده هاشو شکونده، انقدر هیجان داشته واسه کاری که میخواسته انجام بده. حالا اون پنجره چرا باز بوده؟ آندریا کلا دختر خیلی محتاطی بوده، برای همین تمام در و پنجرهاش قفل بوده. دیگه دیدین تو پرونده ها تو آمریکا اصلا درها همه بازه، ولی آندریا حواسش بوده تمام درها قفل کرده بوده. منتها به خاطر اینکه قبل از خواب، اگه یادتون باشه، با دوستش کلی تلفنی صحبت کرده و قبل از اینکه بخوابه میره دوش میگیره، بعد همون بخار کرده بوده، یه ذره درز پنجره رو باز گذاشته بوده که اصلا اون بخار از در همون بره بیرون. اونقدرم درز بزرگ نبوده که یه آدم بتونه راحت رد بشه. به خاطر همینم رکس تونست وارد بشه. از سر صدای رکس، انگار مثلا موقعی که وارد حمام میشه یه صدای میاد، گربه رایلی از همین سر صدا بیدار شده بوده. به خاطر ناله های دردش از عمل جراحی نبوده. البته من نمیدونم، من توی ذهن گربه نیستم، ولی من همچین حسی میکنم، من همچین حدسی میزنم. خلاصه که گربه که سر صدا میکنه، آندریا میره گربهش آروم کنه، بعد میخواسته بره دستشویی و همون لحظه دیگه گفتم قبلا بهتون، میبینه که یه مرد وسط حمامش وایساده. بعدم رکس ضربه میزنه به سر آندریا بیهوش میشه.
بعدم که رکس میره توی اتاق آندریا، اون خرت و پرتا رو به عنوان سوغاتی برمی‌داره، علل خصوص اون جا کلیدی رو. بعد همون خرت و پرتا رو به همراه خود آندریا رو میذاره توی وانت. بعد میرن توی اون کلبه. منتها توی اون کلبه به آندریا تجاوز نمیکنه. یک روز کامل آندریا رو توی اون کلبه ولش میکنه. بعد موقعی که مطمئن میشه خونه خودش خالی شده، خب گفتم با دوست دخترش زندگی میکرده، دوست دخترش که دیگه رفته بوده، آندریا رو برمی‌داره میبره توی خونه خودش. رکس اونجا حین اینکه به آندریا تجاوز میکرده، کارهای روزمره‌شو هم انجام میداده، مشروب میخورده، تلویزیون نگاه میکرده، اصلا انگار یه مثلا برده جنسی واسه خودش آورده بوده. خیلی راحت داشته کارش رو انجام میداده، تا اینکه موقعی که رکس رفته بوده چرت بزنه، یهو متوجه سر صدا میشه. بعد میاد سمت آندریا، میبینه که آندریا داره سعی میکنه دست و پای خودش رو باز کنه و از اونجا فرار کنه. رکس هم هول میشه، به خاطر اینکه خب آندریا چهره رکس رو دیده بوده دیگه، ممکن بود بره لوش بده. برای همینم دستاشو دور گردن آندریا حلقه میکنه و انقدر فشار میده که متاسفانه آندریا خفه میشه و از دنیا میره. بعد میره زیر پنجره اتاق خودش، یه گور واسه آندریا میکنه و آندریا رو اونجا خاکش میکنه. اجساد ریچل و آندریا رو تونستن پیدا کنن طبق نشونی هایی که خود رکس داده بود. بعدم تحویل خانواده هاشون دادن. دوست دختر رکس اون موقع ازش باردار بود. اصلا فکرش رو هم نمی کرد که تمام این مدت داشته با کی زندگی می کرده. تمام رسانه ها در مورد این اتفاق می نوشتن. خیلی ها حتی موفق شدن با خود رکس مصاحبه کنن، باهاش صحبت کنن. هر بار ازش میپرسیدن که خب توضیح بده، انگیزت چی بود؟ چرا این کارا رو کردی؟ حرفی واسه گفتن نداشت. به جز این که یه بار برگشت گفت من دارم به این فکر میکنم که اگه من یه هیولا نیستم پس چیم؟ مارچ 2001 دادگاه رکس برگزار شد. وکلاش خیلی سعی کردن بچگی رکس رو ربط بدن به قضایایی که اتفاق افتاده بود، یعنی بگن که خب چون کودکی سختی داشته این اتفاق افتاده. من نمیگم این موضوع بی تاثیر هست یا نیست، کار به این قضیه ندارم، ولی اینو نباید منکر بشین که این آدم به خاطر خودخواهی خودش با خونسردی تمام جون 2 آدم بیگناه رو گرفت. حالا آدمای دیگه رو هم اذیت کرد. اون دختر بچه‌ای 12 ساله، خیلی‌ها بودن شاید اصلا ما ازشون هیچی ندونیم. اون 2 خانومی که بهشون تجاوز کرد، اون دختر بچه‌ای 7 ساله‌ای که موقعی که رکس داشت به مادرش تجاوز می‌کرد روی تخت کنار مادرش بود، بعدم رفت زیر تخت. فکر کنید زیر تخت میشنیده که یک آدم داره با مادرش چه کار میکنه. یعنی این آدم درسته 2 نفر رو کشت، ولی به نظر من به خیلی آسیب زد. حالا خود رکس معتقد بود که خب بچگیش هیچی، میگفت الکل باعث تمام این اتفاقاته. میگفتش که من اگر الکل نمیخوردم هیچ کدوم از این کارا نمیکردم. من موقعی که خواستم به اون دختر بچه 12 ساله دست درازی کنم مست بودم. برای تمام این دخترها مست بودم. یه جوری صحبت میکرد، یه جوری مثلا از قاضی میخواست بهش کمک کنه، مثل همون سری که افتاده بود مثلا زندان، میگفت که آره میخوام اصلاح بشم. این سری هم داشت دقیقا همین ترفند رو به کار میبرد. میگفت که یعنی منظورش در کل این بود که زندان نمیتونه منو درست کنه، من تو زندان الکی برام زندان اتفاقی برام نمیفته، بهتره به جای زندان منو بفرستید مرکز ترک اعتیاد، یعنی مثلا برم الکلمو ترک کنم. من اگر الکل رو ترک کنم، اگر مثلا خونم تمیز بشه، اگر الکل از بدنم بیاد بیرون، دیگه هیچ وقت کار بدی نمی‌کنم. یعنی الکل رو مقصر میدونست. در نهایت رکس آلن کربز به اعدام محکوم شد، ولی خب مثل خیلی از پرونده ها، از جمله مثلا پرونده قاتل جعبه ابزاری، هنوز رکس توی صف اعدامه. آمریکا به خاطر اینکه خب میگن شاید بعدها بیگناهی طرف اثبات بشه، معمولا یا دیر اعدام میکنن یا اصلا اعدام نمیکنن. خیلی ساله، کلا من خیلی ساله زیاد نشنیدم مگر یه ایالت‌های خاصی فکر کنم اعدام میکنن. در کل هنوز توی صف اعدام، دقیقاً همون زندان سن کوانتین. یادم نیستا من پارسال ویدیو قاتل جعبه ابزاری رو گرفتم، نمیدونم، فکر میکنم دقیقاً همون زندان بود، همونجا داره حکمشو میگذرونه. شاید یه روزی اعدام بشه، نمیدونم. رکس و وکلاش همیشه بچگی رکس رو مقصر این اتفاقات میدونستن و همیشه با جزئیات رکس برای همه تعریف میکرد که چقدر پدرش در حقش بدی کرده، چقدر ناپدریش، در واقع همون پسره بود باب،
که با مادرش دوست بود، اون مرده. مثلا اون خیلی بهشون بد کرده و اینا. مثلا یه چیزی که در مورد باب میگفت این بود که میگفت انقدر منو تحقیر میکرد، میگفت که من سنم خیلی کم بود، منو مجبور میکرد که مثلا لباس زیر کثیفمو بذارم روی سرم 1 ساعت همونجوری بشینم، یا یکم که بزرگتر شدم مجبورم میکرد پوشک خواهرامو، پوشک کثیف خواهرامو پام کنم. نمیدونم دروغ میگه راست میگه، فکر نمیکنم دروغ بگه. ولی یه چیزی که خیلی جالبه اینه که بعدها که با الن پدر رکس صحبت کردن تمام اینا رو رد کرد. گفت که من هیچ وقت آدم پرخاشگری نبودم، من هیچ وقت خانواده‌مو اذیت نکردم. نمیدونم، خدا میدونه. تازه رکس میگفت که ناپدریش همون باب به خواهرای رکس هم تجاوز میکرده که این مورد البته هیچ وقت اثبات نشد، چیزی که خود رکس ادعا میکنه. حالا برگردیم سراغ همون سوالی که اول ویدیو ازتون پرسیدم. آیا آدما ممکنه اصلاح بشن؟ ممکنه تغییر بکنن؟ یه چیزی که خیلی خیلی برام جالبه، بهشم خیلی فکر میکنم. با خودم میگم که مثل فیلم اثر پروانه‌ای رو نمیدونم دیدید یا نه، باترفلای افکت، خیلی فیلم قشنگی قدیمیه، خیلی جالبه. اثر پروانه‌ای یعنی مثلا اینکه یه اتفاق که میفته مثلا پیرو اون اتفاقه که یه اتفاق دیگه میفته، مثلا اتفاقات همه درگیر هم و اینا. اگه موقعی که رکس از اون خونه گروهی برگشت پیش پدرش تو مزرعه، اگه پدرش باش خوب رفتار میکرد، اگه مثلا دیگه رکس سمت دوستای بد نمیرفت، همیشه خوب میشد، آیا ممکن بود هیچ وقت هیچ کدوم این اتفاقات نیفته؟ خیلی دو دلم روی این موضوع، به خاطر اینکه میگم دوست دختر باباش میگفت که رکس خیلی پسر خوبیه، خیلی بهش اعتماد داشت. نمیدونم، دوست دارم شما نظرتون رو بهم بگید. مرسی که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. شبتون بخیر و فعلا خداحافظ.